الله الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین. گوهر پاک بباید که شود قابل فیض. گوهر پاک بباید که شود قابل فیض، ورنه هر سنگ و گلی لؤلؤ و مرجان نشود. عشق می‌ورزم و امید که این فن شریف چون هنرهای دیگر موجب حرمان نشود. ذره‌ای تا نبود همت عالی، حافظ طالب چشمه خورشید درخشان نشود. هم اون قابلیت باید باشه برای کسی که میخواد اوج بگیره، کسی که میخواد موفقیت پیدا بکنه، کسی که میخواد قرب الهی رو درک بکنه، کسی که میخواد این عبادت‌ها، این زحمات، این نمازها، این روزه‌ها، این طاعاتی که انجام میده به نتیجه برسه و او رو به درگاه خداوند نزدیک بکنه. هم باید قابلیت باشه، آمادگی باشه، درون پاکی شخص داشته باشه و هم باید تحصیل بکنه آنچه را که لازمه برای پیشرفت و ترقی هست. سخنی مشهور از امیرالمؤمنین نقل شده، خیلی از افراد این رو شناختن و شنیدن. به حضرت نسبت میدن که حضرت فرمودن من تجر به غیر فقه فقد ارتتم فی الربا. کسی که میخواد تجارت بکنه، کسی که میخواد کسب و کار داشته باشه، کسی که میخواد معامله بکنه، خیلی از این افرادی که تو بازار هستند، تاجر هستند، کاسب هستند، داد و ستد میکنند. امیرالمؤمنین در این سخن فرمودند کسی که وارد کسب و کار میشه، وارد معامله میشه، تجارت داره میکنه، تجارت بزرگ یا تجارت خرد و کوچک، اگر فقه نداند، اگر حلال و حرام خدا رو نداند، بلد نباشه، فقد ارتتم فی الربا، این خواسته و نخواسته به دامن ربا در می‌غلطد، گرفتار رباخوری یا ربا دادن میشه، بالاخره گرفتار ربا میشه، مالش با حرام قاطی میشه ولو اینکه خودش ندونه. لذا سابقا شما از نسل‌های قبلی خودتون که بپرسید، در بازارهای بزرگ کشورهای اسلامی مثل بازار تهران و سایر جاها، اون کاسب‌ها، اون تاجرها اول صبح میرفتن مسجد، درس فقهی رو یاد میگرفتن، بعد میرفتن مغازشون رو باز میکردن، حوضشون رو باز میکردن، مشغول داد و ستد میشدن. باز این عبارت معروف که هست الفقه ثم المتجر، اول انسان حلال و حرام الهی رو یاد بگیره، بعد بره مشغول تجارت و داد و ستد و کسب و کار بشه. و الا کسی که ندونه، شرایط معامله حلال و حرام رو ندونه، خب طبیعیه که ولو نیت عمل حرام نداشته باشه ولی روی جهلش، رو ندانستنش گرفتار معامله حرام میشه. به تعبیری که از امیرالمؤمنین نقل شده فقط ارتتم فی الربا، دانسته و ندانسته در ربا غوطه ور میشه و مالش به مال حرام قاطی میشه. این نه فقط درباره داد و ستد خارجی و اموال دنیویه، همه ما در داد و ستدیم، همه ما در تجارتیم. دنیا دار تجارته، ما چه بخوایم چه نخوایم هر لحظه داریم جان خودمون و عمر خودمون و نفس خودمون رو میفروشیم یا میخریم و این
متجر، این تجارت، این داد و ستد. یه بار هست راجع به اموال دنیویه، کسی ماشینشه، خونشه، مال و تجارشه، اون رو میخواد خرید و فروش بکنه. یه بار هست کسی جان خودش رو، سرنوشت خودش رو، عاقبت خودش رو، او رو داره معامله میکنه. وقتی در مورد معامله مال و تجارت و چه میدونم خونه و ماشین و اینها گفتند اگر کسی فقه نداند، نادانسته و ناخواسته گرفتار مال حرام خواهد شد، از او بالاتر کسیه که داره جان خودش رو معامله میکنه، آینده خودش رو داد و ستد میکنه و این خیلی بیشتر نیاز به دانستن داره. لذا فقه هم فقط فقه اصغر نیست که فقط حلال و حرام های الهی، تعبیری که آیون میکنن میگن این فقه اصغره، یعنی حرام و حلال های الهی رو، چه چیزی حرامه، چه چیزی حلاله، چه چیزی مستحبه یا مکروه یا مباهه، اینها رو به میگن فقه اصغر. فقه اکبر بحث اخلاقه، بحث اعتقاداته و شخص باید اگر بدون فقه اکبر وارد این تجارت سرنوشت خودش، عاقبت خودش، آینده خودش بشود، این خواه ناخواه مال و تجارش رو خواهد باخت و اون هدفی رو که به دنبالش هست به او نخواهد رسید. پس برای این که انسان در این تجارت مهم زندگانی خودش، ما سابقا هم گفتیم به تعبیر قرآن همه انسان ها در حال خسارت هستند. ان الانسان لفی خسر. قرآن کریم با قسم مطلب والعصر، قسم میخوره خداوند، والعصر قسمه. اول خداوند قسم میخوره والعصر که ان الانسان لفی خسر، همه انسان ها، ردخور نداره، همه انسان ها در حال خسارت هستند. خسارت یعنی چی؟ یعنی سرمایش رو میبازه، در برابرش هم چیزی به دستش نمیاد. خسارت با ضرر فرق میکنه. ضرر وقتیه که شخص یه معامله میکنه، اون سودی که توقع داشته نمیبره یا یه مقداری سود کمتر، میگه ضرر کردم، اصل سرمایش سر جاشه ولی ضرر میکنه، یعنی اون سودی که توقع داشته رو نبرده، سود کمتری برده یا اصلا سود نبرده، ضرر کرده. ولی خسارت وقتی که سرمایه رو از دست میده، این میشه خسارت. و همه انسان ها در حال خسارت هستند. ان الانسان لفی خسر، چون همه انسان ها دارن سرمایه عمر خودشون رو میبازن. چه کسی میتونه عمر خودش رو متوقف بکنه، بگه دیگه جلو نرو، دیگه رو این سن بایست؟ الان که ما اینجا هستیم نسبت به 1 ساعت قبل 1 ساعت از عمرمون رفت، نسبت به دیروز 1 روز از عمرمون رفت. لحظه به لحظه داره این سرمایه ما خرج میشه. فان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، مگر کسانی که باور درست داشته باشند و عمل درست داشته باشند. الا الذين آمنوا، باور درست، ایمان، و عملوا الصالحات. لذا یکی از دعاهایی که قرآن به ما یاد داده و من خودم دقت کرده باشید همیشه سعی میکنیم آخرین دعایی که انسان روزه‌دار در نماز از خداوند میخواد این دعا باشه که رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التي انعمت علی و علی والدی و ان اعمل صالحا ترضاه. خدای من توفیق بده من بتونم عمل صالح انجام بدم. عمل صالح سابقا هم در مناسبت‌های دیگه گفتیم، عمل صالح نه عمل خوب. خیلی وقتا عمل خوب عمل صالح نیست. اون کسانی که ابا عبدالله رو در کربلا همراهی نکردند وقتی حضرت از مکه خارج شد، میدونید حضرت حج رو
نیمه تمام گذاشت، تبدیل به حج مفرده کرد و خارج شد، رفت به سمت کوفه و کربلا. خب خیلی از افرادم موندند، حج انجام دادن، نماز انجام دادن، طواف کردن، کار خوب کردن، ولی عمل صالح نبود. عمل صالح این بود که حسین رو تنها نمیذاشتن، این عمل صالح بود. ولی اونا کار گناه نکردن، موندن، طواف کردن، نماز خوندن، کار خوب کردن، عمل خوب کردن، اما عمل صالح نبود. مهم اینه که آدم تشخیص بده که عمل صالح چیه و عمل بکنه به عمل صالح. عمل صالح چند مرتبه بالاتر از عمل خوبه و این دعایی که ما از خداوند میخوایم که خدایا به ما توفیق بده و ان اعمل صالحا ترضاه، اون عمل صالحی که مورد رضایت تو باشه. این دعایی که قرآن به ما یاد داده که ما از خدا عمل صالح بخوایم. لذا انسان، اهل معرفت میگن از مهمترین کارهای انسان اولا مراقبه و بعد محاسبه. مراقبه یعنی چی؟ یعنی انسان نگهبانی بده نسبت به نیازهای خودش، نسبت به برآورده کردن نیازهای خودش. نسبت به این دو چیز انسان مراقب باشه. اولا نیازش آیا نیاز واقعی یا نیاز کاذبه، نیاز وجود خودش رو درست تشخیص بده و بعد این نیاز رو صحیح برآورده بکنه. کسی که اهل مراقبه نباشه، یه تعبیری دارن بزرگان میگن گول حالی که ذکر بدون مراقبه می آورد نباید خورد. منظور چیه؟ شما همتون شب قبل در مراسم شب 19 ماه مبارک رمضان شرکت داشتید. فردا شب 21 چند شب بعد 23 مراسم دعاست، مراسم مناجات، مراسم مناجات با خداوند، جلسه معنویت و انسان ممکنه در این جلسه معنویت حالی بهش دست بده، ارتباطی برقرار بکنه، معنویتی پیدا بکنه، اشکی بریزه. اگر اهل مراقبت نباشد این حال نباید اونو گول بزنه. خیلی وقتی آدم حال پیدا میکنه توی جلسه روزه ابو عبدالله، جلسه شب 19 شب 21 یه جلسه معنوی، انسان حال خوشی پیدا میکنه، اشکی میریزه، احساس نزدیکی به خدا میکنه، معنویتی پیدا میکنه، بعد احساس میکنه چه آدم خوبی شدم من، چه حالی پیدا کردم، اشکی ریختم، به به، در حالی که اهل مراقبت نیست. اگر اهل مراقبت نباشد و حال پیدا بکند گول این حال رو نباید بخوره، چون خیلی وقتا این خودش نقشه شیطانه و این خودش انسان رو از راه به در میکنه. اگر انسان در یه مجلسی بره و حال معنوی خوبی پیدا نکنه، ببینه دیگران گریه میکنن، اشک میریزن، دعا میکنن، مناجات میکنن، حال خوشی دارن، اما من بهم حال خوشی دست نمیده، سیمم بس نمیشه. خب این یه تلنگری میشه به آدم که خب من چرا من نمیتونم تو این جلسه که همه مشغول معنویت هستند و مشغول اشک و آه و ناله هستند، پس چرا من تکون نمیخورم، چرا من منقلب نمیشم؟ این میتونه تذکری به انسان باشه. ولی اگر کسی رفت در این جلسات حال خوشی هم پیدا کرد، اشکی ریخت و معنویتی پیدا کرد و حال خوشی داشت، منقلب شد، باید ببینه اگر اهل مراقبه هست، اگر خودش رو کنترل میکنه نسبت به اینکه چه چیزی نیازش هست و این نیاز رو چگونه تأمین میکنه، اگر این هست خب حالش هم حال قابل قبول و معنوی خوبی میتونه باشه و خوشا به حالش. اما اگر اهل مراقبه نیست این حال نباید اونو گول بزنه. خیلی وقتا ذکر بدون مراقبه مضر هم هست، اینطور که بزرگان میگن.
لذا انسان اول باید نیاز خودش رو درست تشخیص بده. نیاز کاذب نباشه. خیلی وقتا انسان دنبال یه علمی، احساس نیاز به یه علمی میکنه، بعد که میره اون علم رو وقت صرف میکنه، عمرش رو برای اون میذاره، به اون علم میرسه، میره نه، نیازش برطرف نشد. پس این نیاز درستی نبوده. نیاز رو باید درست تشخیص داد و درست به او پاسخ داد. کسی که تشنه است اگر آب گوارای شیرین بخوره تشنگیش برطرف میشه، اما اگر آب شور خورد تشنه تر میشه. پس این آب مطابق نیاز او نبوده، نیاز او رو برطرف نکرده. کسی که دنبال مال میره، خب بله مال باید رفت، بالاخره برای تأمین زندگی یکی از وظایف هر انسانی اینه که زندگی خودش و افرادی که تحت مسئولیت او هستند، همسرشه، فرزندانشه، پدر و مادر رو تأمین بکنه. اما خب اگر این رفت به دنبال مال، به دنبال ثروت، مالی رو کسب کرد، بعد احساس کرد که خب نیازش برطرف شده، دیگه احساس نیاز بیشتری نکرد. اگر احساس کرد مالی به دست میاره تشنه تر میشه، معلوم آب شوره، آب گوارایی برطرف کننده نیازش نیست. لذا شما برخورد میکنید به افرادی که هرچی ثروتشون بیشتر میشه دنبال ثروت بیشتر هستند. در واقع به تعبیر آقایون انبارداری برای دیگران میکنند. خودش از این ثروتش بهره نمیبره، از این مالش بهره نمیبره، خودش و فرزندانش رو محروم میکنه، خانواده خودش رو محروم میکنه از این که از این ثروت او بهره ببرند. هی پول جمع میکنه تو بانک میذاره، هی انبارداری برای دیگران میکنه. تعبیری که قرآن کریم داره میفرماد مثل الذین حملوا التوراة ثم لم یحملوها. حالا تعبیر قرآن روی اینه، شما تو کتابخانه ها، اون کتابخانه هایی که دیدید قفسه های چوبی درش کتاب های خیلی سنگین و خیلی وزین و خیلی علمی گذاشتند، اون قفسه های چوبی از این کتاب بهره میبرند؟ بهره نمیبرند، فقط نگهدارنده این کتاب ها هستند. قرآن میگه کسانی که بار علم حمل میکنند اما به جانشون تأثیر نمیکنه، مثل الذین حملوا التوراة ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا. اینا مثل حیوانی هستند، مثل خری هستند، حماری هستند که بار علم با خودش میبره. او بهره نمیبره از این بار، داره بار علم میبره بدون که خودش از او بهره ببره. و کسانی که علم رو حمل میکنن بدون اینکه به جانشون بنشینه، بدون اینکه در آنها تأثیر بکنه. انسان باید مثل خورشید باشه، هم خودش نورانی باشه، هم به دیگران نور بده. نه مثل قفسه کتابخانه که کتاب‌های زیادی و علوم زیادی و بدون اینکه خودش از او بهره ببره نگهدار بکنه برای دیگران. چند دقیقه از فرصتی که از این سخن امیرالمؤمنین رو هم بخونیم، برای همه ما درس آموزه. به حضرت نسبت داده شده یا ابن آدم کن وصی نفسک فی مالک. شما همه انشالله که الله عمرتون طولانی هست، ولی کسانی که از دنیا میرن وصیت میکنن دیگه، وصیت میکنن به ورثه‌شون که از این مال من انقدرش رو صرف این کار بکنه، انقدرش رو صرف این کار بکنه، انقدرش تا 1/3 میتونن وصیت بکنن تا ثلث مالشون. در این سخن امیرالمؤمنین نقل شده که فرمودند خودت وصی خودت باش، کن وصی نفسک فی مالک و عمل فیه ما تؤثر ان یعمل فیه من بعدک. در مالت اون چنان که میخوای بعد از تو عمل بکنن خودت عمل کن. تو چطور وصیت میکنی به فرزندانت، به وصایات، به ورثت که از این مال من 1/3 رو در فلان، خودت این کارو بکن.
تو انباردار دیگران نباش، خودت این عمل رو انجام بده. کن وصی نفسک، خودت وصی خودت. چطور میخوای وصی تو بیاد اموال تو رو در این مسیر خرج بکنه؟ خب خودت وصی خودت باش، خودت اموال تو در اون راهی که میدونی هزینه بکن. و این میشه بحث مراقبت. و بعدش هم بحث محاسبه هست. ما بالاخره با مراقبتی که انجام میدیم نسبت به نیازهای خودمون و برآورده کردن نیازهای خودمون، روایت هست که فرمود لیس منا من لم یحاسب نفسه فی کل یوم. از ما نیست، یعنی شیعه ما نیست، یعنی پیرو ما نیست، کسی که هر روز به حساب خودش نرسه. هر روز خودش رو، ما که در قیامت میخوایم خودمون محاسب خودمون باشیم. قرآن کریم فرمود کفا به نفسک الیوم علیک حسیبا. در روز قیامت خودت بهترین کسی هستی که میتونی به حساب خودت برسی، چون خودت بهتر از هر کسی به کارنامه اعمال خودت آشنایی داری. کفا به نفسک الیوم علیک حسیبا. در روز قیامت خودت بهترین حسابگر اعمال خودت خواهی بود. خب چرا ما بذاریم روز قیامت به حساب اعمالمون برسیم که دیگه راهی برای جبران نداشته باشیم؟ در طول زندگی روایت میگه هر روز، ما نه هر روز نمیخوایم، هر هفته، هر ماه، هر سال، اقلا یه بار در عمر، 2 بار در عمر، سالی 1 بار، ماهی 1 بار بشینیم یه محاسبه بکنیم. فکر کنیم روز قیامت کارنامه اعمال ما رو دادن دستمون و میگن چه نمره‌ای میدی به این کارنامه؟ خودمون تا فرصت جبران هست، تا میتونیم اگر نمره خوبی به کارنامه خودمون نمیدیم جبرانش بکنیم، محاسبه بکنیم که بتونیم. بلا روز قیامت قرآن میفرماید که بعضی افراد، انسان‌هایی که نمره خوبی کارنامه‌شون نمیگیره، میگن خدایا اگه میشه ما رو برگردیم دنیا، بلکه کار خیری انجام بدیم. و قرآن میفرماید کلا انها کلمة هی قائلها. نه، این حرفیه که این میگه برگرد دنیا همون آدم قبلی میشه. خب چرا ما بذاریم اون دنیا که از خدا بخوایم که یه فرصت مجددی به ما بده؟ خودمون در طول عمرمون هر ماه، هر هفته، به تعبیر روایت هر روز یه حسابی بکنیم کارنامه خودمون رو و به خودمون فرصت مجددی بدیم که خدا این فرصت رو از ما هنوز نگرفته، که بتونیم انشالله آنچنان بشیم که آرزو داریم و از خداوند میطلبیم. امیدواریم خداوند به برکت این لحظات مقدس غروب ماه مبارک رمضان به همه ما توفیق تشخیص صحیح و عمل صحیح عنایت بفرماید. و السلام علیکم و رحمت الله.